سلام. امروز میخوام بهتون رسم الگوی شلوار زنونه رو با توجه به متد متریک آموزش بدم. اگه این دسته از ویدیوها رو دوست دارید میتونید سابسکرایب کنید و اگه از دیدن آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. برای رسم الگوی شلوار اول از همه به یه سری اندازه ها احتیاج داریم. اولین اندازه‌ای که میخوایم دور کمره، بعدش دور باسنه، دور رانه، دور زانو و قد شلوارمونه. توی متد متریک تو قسمت جدول سایز بندیش یه سری اندازه ها رو ما اونجا داریم که میتونید طبق جدول سایز بندی الگوی شلوارتون رو در بیارید. اما با این حال هر وقت میخواین هر الگویی رو که در بیارین اول باید اندازه خودتون رو بگیرین یا اندازه مشتریتون رو، کسی که میخواین براش لباس بدوزین. بعد اون رو مطابق تطبیق بدین به الگوی جدول سایز بندیتون و الگوتون رو در بیارین. حالا من میخوام امروز برای سایز 44 این الگو رو بکشم، چون دیگه قرار نیست اصلا فقط از سایز 38 استفاده کنم و میخوام تو هر الگو از یک سایزی استفاده کنم. برای سایز 44 جدول متریک به ما میگه که اینجا نوشتم دور کمرمون 82، دور باسن 107، قد باسن 21.5، قد فاق 31 میل و دور زانو نگفته. من تو تمام کتابای متریکم گشتم ولی نتونستم برای دور زانو عددی رو به دست بیارم، اما رو تجربه میتونم بهتون بگم که 1/2 دور باسنتون میتونه دور زانوتون باشه. این الگوی راسته است و اگه قرار باشه اینو تنگش کنیم یا حالت دمپاش کنیم بعد اتفاقاتی قراره درش پیش بیاد و بعداً اجرا میکنیم. حالا من میخوام یه چیزی بهتون بگم چجوری ما قد فاقمون رو پیدا بکنیم. یه راهی که وجود داره اینه که شما دور کمرتون رو با یه بند پرسله ببندین و بشینید روی صندلی، یا روی صندلی کاملا صاف و تخت یا روی جایی که کاملا صاف و تخته، نه روی مبلی که فرو برین داخلش. بعد از خط کمر، از بندی که دور کمر بستین تا سطح صندلیتون اندازه بگیرید. این بلندی میشه بلندی فاقتون و همیشه بلندی فاق از بلندی باسن بلندتره. ببینید اگه قد باسن 21.5 توی این سایز، قد فاقمون تقریبا 31 میله. خب این از اندازه گیری ها. یه سری اندازه ها هم همون اول گوشه کادر کاغذمون می نویسیم که وقتی میخوایم الگو رو در بیاریم برامون راحت باشه. یکی 1/4 دور کمره. خب میدونید دیگه همه الگوها 1/4، بس ما به 1/4 دور کمر و دور باسن اگه بالاتن است دور سینه ما همیشه به این عدد احتیاج داریم. پس یه دور کمر رو که تقسیم 4 میکنیم و عددش رو یادداشت میکنیم. اما در اندازه باسن 3 تا اندازه شما احتیاج دارین. یکی 1/4 دور باسن رو احتیاج دارین، یکی 1/12 دور باسن رو احتیاج دارین، یکی 1/16. اینو همون اول اندازش رو بگیرین، تقسیمش رو بکنید و گوشه کادر کاغذتون بنویسید که دیگه براتون مشکلی پیش نیاد. خب میخوام حالا الگوی شلوار رو روی کاغذمون بکشیم. اول از همه یه خط مستقیم وسط کاغذمون میکشیم که من بچه‌ها اول کاغذم چون کوچیک بود دوتا رو به همدیگه چسبوندم و قد اصلی لباسم یه خورده کاغذم بیشتر از قد اصلیه، برای که میخوام تو قسمت کمر یا قسمت دمپا یه خورده جا داشته باشم که بتونم یه سری فعالیت ها روش انجام بدم. پس یه خط مستقیم از بالا میکشیم، در واقع همون خط اتوی شلوارمونه. از بالا یه خط اولیه رو روش عمود میکنم. خب اولین خطی که ما تو شلوار داریم خط کمر دیگه. یه شلوار اگه الان جلو دستتون باشه ما یه خط کمر داریم، یه خط باسن که حتما تو هم شلوار و دامن داریم و بعدی قد فاق. پس از بالا خط اولیه که همینجوری میکشیم، یعنی اندازه‌ای نمیخوام بهتون بدم. این خط رو کاملا یه رسم میکنیم و میشه خط کمرمون. از خط کمر به اندازه قد باسن میاییم پایین، یعنی اگه اینجا نقطه 0 باشه از اینجا تا اینجا میشه قد باسنمون که توی سایز 44 قد باسنمون شده 21.5. پس 21.5 سانتی از اینجا تا اینجا اومدم و دوباره یه خط عمود کردم به خط اولیه‌مون. خط بعدیمون قد فاقه. قد فاقم دوباره از همین نقطه 0
میام تا اینجا. قد فاق ما توی این سایت 31 میله. حالا 1 میل شاید واقعا این برابر کردنش خیلی مهم نباشه، مخصوصا من که ماژیکم خیلی ضخیمه و حتما رو 2 میلم تغییر میکنه، اما بالاخره از اینجا تا اینجا 30 سانت و 1 میل رو اندازه میزنم و دوباره یه خط میکشم. خط بعدیم اتفاقا خط دم پاست، نه خط زانو. خط دم پام قد شلوارم تا پای الگوبه، قد یعنی که تو سایز 44 من یادش نکردم براتون، ولی فکر می‌کنم 105 سانته. 105 سانت از کمر تا اینجا تا قسمت پایین پامون دوباره یه خط میکشیم که من الان قسمت پایینم بعدا بهتون نشون میدم. پس چند تا خط داشتیم. خط اولیامون کمر، باسن، فاق و در پای شلوار قد خود شلوار منه یا دمپا. حالا اندازه از خط فاقمو تا دمپای شلوارمو که اون 105 سانت، 104 سانت یا 100 سانتی که قد لباستون رو پایین الگوتون اندازه زدین، اندازه فاقو تا دمپا رو نصف میکنید به اضافه 4 تا 5 سانت، یا شاید بگم منهای 4 تا 5 سانت. تو خود الگو نوشته، تو خود کتاب نوشته به اضافه 4 تا 5 سانت، ولی منظورم به اضافه 4 تا 5 سانت اینه. از اینجا تا دمپا هر عددی که بود نصف میکنید، نصفش پایینتر از خط زانوتون در میاد، به اضافه 4 تا 5 میکنید میایین بالا و خط زانوتون رو میکشید. یعنی از فاقتون تا خط زانو کوتاه‌تره تا زانو تا دمپاتون، همیشه قسمت پایین کمی بلندتره. پس اینم شد خط زانو که از این طریق به دست میاد. من تا حالا ندیدم توی هیچ متدی اول پشت شلوار رو در بیارن، همه متدها اول پیش شلوار رو در میارن. ما هم الان داریم امروز اول پیش شلوار رو در میاریم. اولین کاری که انجام میدیم روی خط فاق میام یک دور باسنمو تقسیم بر 12 میکنم، یعنی 1/12 دور باسنمو پیدا میکنم که تو سایز 44 شده 8 و 9. به 8 و 9 سانت 1.5 سانت اضافه میکنم. خب این 8 و 9 اگه باشه 1.5 من بهش اضافه میکنم. بچه این عددی که اینجا به دست میاد و صاف به سمت بالا میکشم، یعنی گونیا به سمت بالا میکنم، گونیا به این خط، به خط فاق. هم میتونم از خط کش گونیا استفاده کنم، هم میتونم همین الان هر اندازه‌ای که پایین هست بالا رو هم علامت بزنم و صاف اینو برم بالا. پس اینجا شد 1/12 دور باسن به علاوه 1.5. این تا اینجا. خب بچه وقتی این قسمت رو به دست آوردین، دوباره از همین نقطه میام 1/16 دور باسنم رو پیدا میکنم که 1/16 سایز 44 شده 6 و 68. این عدد رو به اضافه نیم میکنم و اینجا علامت میزنم، یعنی 6 و 68، یعنی از 6 و نیم یک کمی بیشتر و دوباره 1/2 سانت. این میشه بچه اندازه فاق پیشمون. حالا تو قسمت خط آبی که اول براتون کشیدم، همینجا 1 سانت اولش بریم داخل، پس 1 سانتی متر رفتم داخل، 1 سانتی متر رو وصل میکنم به خط باسن. این برای اینکه قسمت زیپ ما یکم قشنگ وایسه و اینجا 1/2 ساز بهش میدم. بچه این هلالی که میخوام اینجا بکشم حداقل باید 2.5 تا 3.5 باشه، یعنی خیلی نرید پایین، خیلی هم اینجا رو صاف نکنید. میتونید حتی یه خط صاف اولش بکشید، نیم ساز این خط رو به دست بیارین، میشه اینجا نیم ساز. منظورم زاویه قائمی که اینجا درست شده دقیقا وسط این زاویه و از اینجا یه هلال خوشگل بکشید
یادتون هست دیگه همه جاهایی که قرار هلال باشه اولش بچه‌ها یکم از 1 سانت صاف باشه، یهو هلالتون اینجا تیز نکنید. پس این شد هلال فاقمون و اینم ادامهش. خب دیدید چقدر آسون بود تا اینجا. حالا میریم تو قسمت کمر. دیگه کمرمون رو از اینجا محاسبه میکنیم بچه‌ها، دیگه نه از اینجا، چون این 1 سانت دیگه انگار دور ریزمونه. از قسمت کمر، تو قسمت کمر 1/4 دور کمرمون رو به اضافه 2.25 سانتی متر، 1/4 دور کمر به اضافه 2.25 سانتی متر. خب 1/4 دور باسن بچه از اینجا ها، این 1 سانتی که رفتم بالا، اینجا نه، این اشتباه دستم خورد رفتم بالا. از اینجا 1/4 حساب میکنم، 1/4 دور، ببخشید دور کمر، 1/4 دور کمر 20.5 اولش به اضافه در پیش 2.25 در پیش، یه 2.25 اینجا علامت میزنم. پس شد از این نقطه تا اینجا. اینجا یه پنس 2 سانتی داریم. ما اینجا 2.1/4 دور کمر رو به اضافه 2.25 کردیم، ولی پنسمون همون 1 سانته. 25 میل اضافه تر توی کار داریم که وقتی میخوایم کمر شلوار رو به لباس وصل کنیم، قسمت شلوار نمیشه گفت خرد، ولی یکم جمع‌تر وایمیسه و کمر یکم محکم‌تر. قد ساسونمون هم میتونه 10 تا 12 سانتی متر باشه. من 12 سانت اینجا علامت میزنم، 2 تا 1 سانت بهش ساسون میدم. در واقع 2 تا 1 سانت رو از اینجا و از اینجا. حالا از این قسمت 1/4 دور باسنمون رو به اضافه نیم تا 1.5 سانت میتونیم بهش آزادی بدیم. من میخوام بهش نیم سانت فقط آزادی بدم، نمیخوام خیلی شلوار گشاد بشه. حالا شما میتونید به اضافه 1 تا به اضافه 1.5 بکنید. تو سایزهای پایین 36 38 تا 40 نیم تا 1 خیلی خوبه، ولی سایزهای بالاتر از 46 تا 1.5 هم شما انجام بدین بهتره، چون وقتی سایز میره بالاتر یکم حجم شکم بیشتره، یکم گوشتی که توی قسمت پهلوامون هست یکم بیشتره، به اضافه 1.5 یه خورده آزادیش بهتره و قشنگتر میشه. حالا من 1/4 دور باسن رو که اینجا داشتم 26.75 به اضافه نیم سانت میکنم، 26.75 26.75 به اضافه نیم سانت. حالا میام با خطکش منحنی از کمر به این نیم سانتی که اضافه کردیم وصل میکنم و همین خط رو میام تا فاق. ببینید دیدیم بچه‌ها، از کمر تا خط باسن که 1/4 اضافه نیم بود و همین خط ادامهش اومد تا خط فاق. حالا میایم تو خط زانو، چون این خط قراره بیاد پایین. حالا چجوری این خط رو بیایم پایین؟ تو خط زانو گفتم دور زانوتون یا اندازه میگیرید اون شلواری که دارین که خیلی براتون مناسب و خوبه، یا اگه اندازه دور زانو رو ندارین و یا دقیق نمیتونید بگیرید، میتونید دور باسنتون رو تقسیم بر 2 بکنید. 107 تقسیم بر 2 که اینجا شده 54. 54 رو تقسیم بر 4 کنید که میخوام دو طرف این خط رو علامت بزنم. میشه 13.5. 13.5 از خط وسط توی خط زانو از دو طرف علامت میزنم، یعنی از این نقطه 13.5 سانت میرم این طرف و 13.5 سانت میام اینجا. حالا از بالا این خط رو بچه میتونم با خطکش صاف بیام برسونم به خط زانومون و از این طرفم دوباره با خطکش صاف به این نقطه 13.5 که به دست آوردن وصل کنم. حالا برای ادامه کار، چون الگوم سمت پایینه، میخوام بیارمش بالا که شما ببینید. بذارید کاری که تا اینجا میتونم انجام بدم و انجام بدم، بعد میرم سمت پایین. تو قسمت فاق از اینجا تا اینجا رو میتونید نصف کنید
برای که کار یه خورده خوشگل‌تر توی داخل پاتون بیسته، از اینجا بچه‌ها تا اینجا سانتیمترتون رو بذارین، نصف کنید و عددی که به دست میاد نیم تا 1 سانت میتونید برید داخل. من حدود 1 میرم. بعد با خطکش منحنی یه تیکه رو بکشین. باعث میشه که درز داخل پا یک کمی قشنگتر بمونه. پس اینجا نیم تا 1 سانتیمتر اومدم داخل. اینجام که 1/2 شد، اینجام در واقع 1/2. خب تو قسمت بالا ما دیگه الان هیچ کاری نداریم. چرا؟ میتونیم یه نقاب زیپ هم اینجا براتون بذارم. بعد بریم قسمت پایین که دمپاشم ببینید. خط اصلی ما بچه‌ها دیگه الان این شده. ما به این قسمت کاری نداریم. از اینجا 4 تا 5 سانت میایم بیرون. روی خط باسنم همون اندازه‌ای که بالا بودم اینم میام اینجا و این دوتا خط رو به هم وصل میکنم. میبینید که خط داره یه خورده کج میشه، چون اینجا 1 سانت رفتیم داخل و این نقاب زیپ داره یه خورده کج میشه. بلندی نقاب زیپ 18 تا 20 سانت دیگه. ما زیپ بلندتر از 20 سانت که در واقع نداریم. یعنی اگه حسابش رو بکنین الان اینجا باشه، نقاب زیپ من تا اینجاست. اما من نقاب زیپ رو همیشه تا خط باسم میکشم، بعد اینو اصلاحش میکنم. یعنی موقع دوخت همین اندازه رو استفاده میکنم. خب حالا بریم که برای قسمت پایین ببینیم چه اتفاقی میخواد بیفته. بچه‌ها تو قسمت زانو یادتونه اینجا شد 13.5، اینجا شد 13.5. هر عددی که اینجا بود منهای 1 بکنید برای اندازه دمپاتون استفاده کنید. الان یعنی میشه 12.5 از خط وسط 12.5 این طرف و 12.5 این طرف. این برای یه الگوی شلوار راست است در واقع. البته میتونید اگه گشادی پایین رو بخواین همین خط رو صاف باز بیاین پایین، ولی ما میخوایم 1 سانت حداقل این کمتر بشه. میشه 12.5 و 12.5. پس این دمپای ما ببینید الان یه دمپای یکم آزاد و گشاده، در واقع 25 سانت. یعنی دمپای ما داره نشون میده که به ما 50 سانت. خب این البته برای سایز 44. خب این شد از الگوی پیش شلوار ما. الگوی پشت رو دقیقاً روی همین الگو یک کاغذ میذارم، خط وسطش رو میکشم، خط فاق و خط باسن و خط زانو و خط دمپا رو همه رو طبق همین خطا میکشم، روش کپی میکنم. فقط یه عملیات تو قسمت بالای کار باید صورت بگیره، چون قسمت پشت بزرگتر از قسمت پیشه و روی الگو بهتون نشون میدم که باید چیکار بکنیم. قسمت پیش کارمون تموم شد. حالا میخوام قسمت پشت شلوارمون رو در بیاریم. یه کاغذ میندازم روی الگوی پیشم و یه سری خطوط رو میام کپی میکنم. یکی خط کمره، خط باسنه، خط فاق، خط زانو قد دمپام و خط وسطی که از اول روی الگوی پیشم داشتم. حالا تو قسمت پیش فقط خط پهلو رو بچه‌ها نکشیدم و خط داخل پارم نکشیدم. اما اگه اینجا براتون مشخص باشه، من خط زانو رو از قسمت پایین علامت زدم. یعنی زانو اینجاست، دقیقاً اندازه دمپامم علامت زدم. این دوتا رو علامت زدم. حالا تو قسمت پشت چه اتفاقی میفته؟ این فاق، این که نقطه چین گذاشتن، این فاق پیش بود. خب یه خط مرکزی هم اول کشیده بودیم از این نقطه، یادتون هست توی قسمت پیش. حالا من تو همین قسمت رو تا اینجا رو تقسیم بر 4 میکنم. الان این تقریبا 10 سانته، میشه 2.5 سانت. 2.5 سانت رو علامت میزنم و همین 2.5 سانت رو بچه طبق این خط میرم بالا. یعنی از اینجا 2.5 میام بالا، یا در واقع دارم خطمو گونیا میکنم به سمت بالا. اینم با نقطه چین براتون میکشم.
رسیدم اینجا 2 سانت میرم داخل و همینجا 2 سانت میرم بالا. پس 2 سانت اینجا و 2 سانتم این قسمت رفتم بالا. حالا میام این خطم رو نصف میکنم از اینجا تا اینجا، سانتیمترم رو بر میگردونم و نصفش رو به دست میارم. این تا اینجا. حالا میخوایم اینجا این حالت فاقش رو بکشیم. فاصله که اینجا بوده، یعنی برای فاق پیشمون بود، هر عددی بود و نصف میکنم، سانتیمترم رو از اینجا میذارم تا این نقطه، سانتیمترم رو بر میگردونم، همین نصفه رو میام این طرف، یا به قولی الان نگاه کنید دارم اندازه میزنم 7 سانته، نصفش میشه 3.5 میام اینجا و علامت میزنم. همینجا میتونم نیم تا 1 سانت بیام پایین، ولی الان بهتون علتش هم میگم که چرا میخوام این 1 سانت رو بیام پایین. از این 2 سانت میام به اینجا و از اینجا به اینجا وصل میکنم. اینجا هم سعی کنید هلالتون رو خیلی داخل نرین، یه کمی به سمت بیرون باشه. پس شد این خط، این خط تا اینجا. این شد برای فاق پشت. برای قسمت پشت و قسمت کمرش 1/4 دور کمر به اضافه 4 و 25 سانته. چون برای پشت ما 2 تا پنس داریم توی متد متریک و گفتم 25 سانت هم اون خردیه که قرار تو شلوار داشته باشیم که وقتی کمر رو وصل میکنیم لباسمون کوچیک نشه. دور کمرمون بذاریم پایین نگاه کنم چند بوده، 1/4 یادداشت کردم 20.5 بوده. 20.5 بوده دور کمرمون به اضافه 4 و 25. بچه‌ها از این نقطه دیگه حالا حساب میکنیم. اول نمیدونم با خطکش براتون اول بکشم، باید با خطکش طوری این عدد 1/4 دور کمر به اضافه 4 و 25 رو بذاریم که یه خط کج بشه و برسه به خط کمر. 20.5 به اضافه 4 میشه 24.5، 24 و 75. پس من سانتیمترمو میذارم روی این نقطه بالا، 24 و 75 رو اینجا پیدا میکنم، یعنی دیگه 25 میلی مونده به 25. بعد میام با خط کشم یه خطی هم در واقع میکشم. حالا برای قسمت پایین ببینیم باید چی کار کنیم. برای قسمت باسنم بچه‌ها تو قسمت قبلی از این خط دور باسن رو حساب کردیم، حالا از این خط باید دور باسنمون رو حساب کنیم. از اینجا 1/4 دور باسن به اضافه نیم سانت رو علامت میزنم. 1/4 دور باسن شده بود برای ما 26 و 75 به اضافه نیم سانت. پس اول 26 و 75 رو میزنم، 26 و 75 میشه اینجا به اضافه نیم میشه اینجا. یعنی خط باسن، خط پهلومون تو پشت داره میره کنار، نگران نباشین که چرا با پیشمون منطبق نیست. خب خطکش رو میذارم رو قسمت خط کمر و اینو میام دوباره تا خط فاقم. حالا تو قسمت خب تا اینجا فکر نمی کنم مشکلی پیش بیاد، امیدوارم که مشکل براتون پیش نیومده باشه، همه رو یاد گرفته باشین. اندازه قد فاقمون رو زدیم، کمرمون رو زدیم، پهلومون رو زدیم. البته بذارید اول تو کمر بهتون بگم که کمر رو 3 قسمت کنید. بچه‌ها هر اندازه بود 24 الان 8 و 8. بعد 2 تا پنس بهش میتونیم بدیم 10 تا 12 سانتی. من هر دو رو الان 10 سانتی دارم ور میدارم، ولی میتونه اونی که به فاق نزدیک 10 باشه و اونی که دورتره 12 باشه. 2 تا پنس 1 سانتی هم در 2 طرف میگیرم.
و اینا رو وصل میکنم به اینجا. پس این شد از قسمت کمر، اینم از قسمت پهلو. و در قسمت زانو، در قسمت زانو علامتی که زده بودیم مال قسمت پیش، هر عددی که بود به اضافه 1 سانت میکنیم میریم بیرون. 1 سانت 1 سانت. تو قسمت دمپام همینطور، هر علامتی که برای قسمت پیش زده بودیم، هر اندازه‌ای که بود، مثلا اینجا بچه‌ها ببینید 13.5 بوده، اینجا الان باید بشه 14.5 چون پشت 1 سانت همیشه بزرگتره. تو قسمت بالا براتون خطش رو میکشم، بعد میریم تو قسمت پایین، میام با خطکش صاف دو طرف رو وصل میکنم به این 1 سانت هایی که رفتم کنار. بچه اینجا دیدین من 1 سانت اومدم پایین، علتش اینه که این خط کجتر از خط داخلی پای پیشه. اگه قرار باشه این خط به خط داخلی پا بچسب و بدوزیم، اگه تا این بالا بزنم این بلندتر از مال قسمت پیش میشه. پس 1 سانت این رو کوتاه میکنم که قد مال داخل پا در پیش و پشت در واقع یک اندازه باشه. در این قسمت هم نصف میکنم، از اینجا تا اینجا و نیم تا 1 میرم داخل و یه هلال خوشگل این تو میزنم برای اینکه میخوام داخل پا قشنگ وایسه. من میام با خطکش منحنی این کارو انجام میدم. پس خط اصلی من این میشه. بعد در قسمت دمپام الان الگو رو میارم بالاتر و بهتون نشون میدم که چه اتفاقی قرار بیفته. تو قسمت دمپام بچه‌ها یادتونه که 12.5 بود برای پیش، هر عددی که برای پیش بود 1 سانت این طرف و 1 سانت این طرفش هم علامت میزنیم و خط رو از زانو به 1 سانت صاف وصل میکنیم. خب این شد از قسمت پشت شلوارمون. فکر نمی‌کنم دیگه چیزی رو از قلم انداخته باشم، اما باز یه نفس میگیرم و نگاه میکنم، اگه چیزی از قلم افتاده بهتون میگم. خب اینم از الگوی شلوار متریکمون. ولی میخوام یه نکته خیلی اساسی رو بهتون یاد بدم. وقتی که یه الگوی شلوار رسم میکنید و ازش شلوار میدوزین، ممکنه بخواید دوباره ازش با یک سایز خیلی کمتر یا بیشتر بدوزین، یا اینجوری بهتون بگم لباس میدوزین و یکم بهتون گشاده. البته خوبه هر الگویی که آدم یاد میگیره اول یه پاترون بدوزه. یه پاترون یعنی با یه پارچه خیلی معمولی شما لباس بدوزین و ایرادات الگو و ایرادات اندامی که گفتیم نداریم. اصلاحاتی که باید روی الگو انجام بشه روی پاترون انجام بشه، چون اینا الگوهایی هستش که ما به طور عموم داریم درس میدیم، ولی ممکنه یکی مثلا باسنش برجسته باشه، بغل رانش توپلتر باشه، شکم برجسته‌ای داشته باشه، کلا فرم اندامش طوری باشه که وقتی این لباس میشه اونجوری که دلش میخواد قالب تنش نباشه. البته این الگو خیلی الگوی قالب تن نیست، یه الگوی خورده آزادی داره. و حالا یه موضوعی می‌خواستم بهتون یاد بدم توی الگوی شلوار. یه نکته است که شاید بعضیاتون ندونید این قضیه رو. اگه یه الگویی در آوردیم و ازش لباس دوختیم و خواستیم دفعه دیگه ازش بدوزیم، کمی گشادترش کنید یا کمی تنگترش کنید. نیایید دوباره یه الگو بکشین و تو پهلوها و توی درز پای شلوارتون کارو یکم گشادتر کنید یا کارو برین داخلتر و دوباره خطاتون رو بکشین. نه، این کارو نکنید. من یه تکنیک بهتون یاد میدم که برای اینجور مواقع که بخواید کار چه گشادتر بشه برای 1 تا 2 سانت، چه تنگتر بشه، راه اصلیش اینه که خط وسط شلوار رو الگوتون رو باز کنید و از خط وسط اون 1 سانت تا 2 سانت رو بهش فضا بدین یا بیارین روی هم و الگوتون رو کوچیک کنید، هم در پیش هم در پشت. البته این کار باعث میشه که شما اصلا خطوطتون به هم نریزه، دوباره درگیر اندازه‌گیری نشید، دوباره نخواید فاق بکشین، دوباره کمر، دوباره پهلوها رو نکشین و به راحتی میتونید با یک برش در وسط الگوتون
میگم هم در پیش هم در پشت. فکر کنید اگه یه برش من این وسط بدم و 1 سانت کارو بیارم روی هم، یعنی 1 سانت بیاد روی 1 سانت، 2 سانت اینجا کوچیک میشه، 2 سانت هم تو الگوی پیشم کوچیک میشه، پس 4 سانت الگوم جمع میشه، هم در کمر، هم در باسن، هم در زانو، هم در پای شلوار. و اگه نیم سانت اگه برم بیرون و این فضا بنزین نیم یا 1 سانت فضا بشه، 4 سانت الگوم داره گشادتر میشه. پس بدون اینکه شما بخواید دوباره الگو بکشید، میتونید الگوتون رو از 1 سایز به 1 سایز دیگه کمی تغییر بدید. این یه نکته‌ایه که شاید خیلی از دوستای خیاط منم حتی این موضوع رو ندونن و برمی‌دارن دوباره از الگویی که دارن یه الگو با 1 سانت بزرگتر، مثلا دور باسنشون 2 سانت با این اختلاف داره، برمی‌دارن دوباره الگو در میارن. این کارو نکنید. میتونید به راحتی با این روشی که بهتون یاد دادم الگوتون رو کمی جمع‌تر یا کمی گشادتر کنید. مرسی که امروز همراه من بودین. تا دیداری دیگر، بدرود.